رفیق کبیر مسعود احمدزاده یکی از آگاه‌ترین و صدیق‌ترین فرزندان مبارز خلق‌های تحت ستم ایران، ستاره‌ای درخشان در جنبش کمونیستی و یکی از تأثیرگذارترین انقلابیون تاریخ معاصر کشورمان است. رفیقی که شخصیت کم نظیر و نقش انقلابی برجسته‌اش در خدمت به طبقه کارگر و پیشرفت تاریخ مبارزاتی مردم ایران انکارناپذیر می باشد و درست به همین دلیل مانند هر چهره برجسته مردمی در تاریخ همواره شخصیت و افکارش از طرف تاریخ نگاران طبقه حاکم و استثمارگر مورد اغماض عامدانه و تحریف واقع شده است. رفیق مسعود احمدزاده تئوریسین برجسته مارکسیست لنینیست ایران است. او همچنین به همراه رفقا امیر پرویز پویان و عباس مفتاحی یکی از بنیانگذاران چریک‌های فدایی خلق ایران می باشد. تشکل کمونیستی که در فروردین 1350 پس از رستاخیز سیاهکل با صدور 13 اعلامیه اعلام موجودیت نمود. عظمت پراتیک انقلابی بسیار تأثیرگذار چریک‌های فدایی خلق در دهه 50 که جامعه دچار رکود و خمود را به جامعه انقلابی و پرجوش و خروش مبارزاتی تبدیل نمود، مدیون تئوری‌هایی بود که در کتاب رفیق مسعود تحلیلی از شرایط جامعه ایران و مبارزه مسلحانه هم استراتژی هم تاکتیک و اثر ارزشمند ضرورت مبارزه مسلحانه و رد تئوری بقا از رفیق امیر پرویز پویان درج شده بود. این تئوری‌ها که راهنمای حرکت چریک‌های فدایی خلق گشت، نقش پیشرو انقلابی به این تشکل کمونیستی داد و بر این گفته داهیانه لنین که یک جنبش انقلابی تنها با پشتوانه یک تئوری انقلابی میتواند وجود داشته باشد مهر تأیید زد. رفیق مسعود در سال 1325 در مشهد در یک خانواده نسبتاً مرفه و در عین حال مبارز و طرفدار دکتر مصدق به دنیا آمد. با تأثیر از جو سیاسی خانواده به مثابه نوجوانی که هنوز در دبیرستان تحصیل می‌کرد، همراه با رفیق امیر پرویز پویان در مبارزات آن دوره شرکت نمود. رفیق مسعود در اوایل دهه 40 وارد دانشگاه تهران شد و در رشته ریاضی فارغ التحصیل گردید. به هنگام تحصیل در دانشگاه بود که با رفیق عباس مفتاحی و برخی دیگر از رفقا که بعداً چریک‌های فدایی خلق را تشکیل دادند در ارتباط سیاسی نزدیک قرار گرفت.
رفیق مسعود و همرزمانش در یک گروه منضبط در تهران و تبریز و ساری و مشهد به مدت 4 سال ضمن مطالعه آثار مارکسیستی و تحلیل عینی شرایط ایران به این حقیقت دست یافتند که ایران تحت سلطه امپریالیسم قرار دارد و جامعه است نومستعمره. آنها دیدند که بعد از انقلاب سفید شاه و اصلاحات ارضی به دلیل نفوذ هرچه بیشتر سرمایه‌های امپریالیستی در ایران بسیاری از روستاییان آواره شهرها شده و کارگران و زحمتکشان دچار فقر و فاقه هرچه بیشتری گشتند. در نتیجه حلبی‌آبادها در حاشیه شهرها و آلونک نشینی در اقصا نقاط ایران به وجود آمدند و از طرف دیگر بر شدت دیکتاتوری و اختناق در جامعه افزوده شد. در چنین شرایطی سیاست‌گریزی و عدم اعتماد به روشنفکران از طرف توده‌ها وجه غالب یافت و یأس و ناامیدی جامعه را فرا گرفت و بسیاری از روشنفکران ناله سر دادند که حرکت مرد در این وادی خاموش سیاه. اما کار مبارزاتی این رفقا منجر به تدوین تئوری مبارزه مسلحانه از طرف رفیق مسعود گشت که بر اساس آن مردم ایران تنها با قطع هر گونه نفوذ امپریالیسم در ایران از طریق انقلابی با رهبری طبقه کارگر خواهند توانست به مطالبات اساسی خود دست یابند و برای این منظور باید با تشکیل ارتش خلق ارتش ضد خلقی را نابود کرد. Der Jude und der Partisan bringen den Steinbruch in Stücken.
tragen das Totenkreuz aus Stein auf ihren blutenden Rücken. Der Wiener Graben ist so tief, bald kann sich keiner mehr sehen. Hör nicht die Stimme, die dich rief, dort auf der Treppe der Tränen. نبوغ و توانایی رفیق مسعود احمدزاده در انطباق خلاق مارکسیسم لنینیسم با شرایط جامعه ایران باعث کشف راه پیروزمند انقلاب ایران توسط این رفیق شد. راه مبارزه مسلحانه توده‌ای که آغازگرش هسته‌های سیاسی نظامی مرکب از آگاه‌ترین نیروهای انقلابی از میان کارگران و روشنفکران می باشند که کار خود را از ضعف شروع کرده و در پروسه مبارزه مسلحانه با بسیج و سازماندهی سیاسی و نظامی توده‌ها به نیروی پرقدرت در مقابل دشمن تبدیل می شوند و شرایط را برای متشکل شدن طبقه کارگر و رهبری انقلاب به دست این طبقه و تشکیل ارتش خلق فراهم و آماده می سازند. با چنین تحلیلی وقتی در سال 1349 ضرورت مبارزه مسلحانه در ایران برای رفقای دست‌اندرکار آشکار شد، رفیق مسعود به همراه دیگر رفقای رهبری و کادرهای برجسته بران شدند که ابتدا خود دست به عمل مسلحانه بزنند. حمله به چند بانک توسط رفیق مسعود و رفقا پویان و عباس مفتاحی و چند رفیق دیگر و همچنین حمله به کلانتری 5 تبریز توسط رفقا بهروز دهقانی، مناف فلکی، اصغر عرب حریسی، محمد تقی‌زاده و جعفر اردبیلچی در این راستا قبل از وقوع رستاخیز سیاهکل صورت گرفت. این عملیات در مقطع انجام شده به جنبش اعلام نشدند. در 14 فروردین 1350 تیمی از انقلابیون مسلح به پاسگاه قلهک در تهران حمله برد. این عملیات موفقیت‌آمیز که در آن تیم عمل کننده موفق به مصادره مسلسل یوزی این پاسگاه رژیم شاه شد، با فرماندهی رفیق کبیر مسعود احمدزاده صورت گرفت. دیگر رفقای شرکت کننده در این عملیات رفیق مجید احمدزاده و 3 رفیق کارگر مناف فلکی، خلیل سلماسی نژاد و حسن نوروزی بودند. همچنین رفیق مسعود و برخی از اعضای تیم تحت فرماندهیش در حمله چریک‌های فدایی خلق در 23 اردیبهشت 1350 به بانک ملی شعبه آیزنهاور در تهران که با فرماندهی رفیق کارگر اسکندر صادقی نژاد و شرکت رفیق پویان و سخنرانی او برای کارمندان و مشتریان بانک و نیز با شرکت رفقا حمید توکلی، سعید آریان، رحمت پیرونظیری و احمد زیورم انجام شد، پشتیبان تیم عمل کننده بودند. یکی دیگر از خدمات ارزنده رفیق مسعود احمدزاده به جنبش انقلابی ایران تحکیم پیوند بین گروه پویان مفتاحی احمدزاده با گروه جنگل بود. این دو گروه در تابستان 1349 از طریق ارتباط بین رفیق عباس مفتاحی با رفقان ناصر سیف دلیل صفایی و علی اکبر صفاحی فراهانی با هم آشنا شدند. سپس رفیق مسعود احمدزاده عهدهدار تماس با رفیق حمید اشرف به منظور کوشش در اتحاد بین دو گروه شد. احاطه رفیق مسعود به مارکسیسم لنینیسم و آگاهی عمیقش به ضرورت دست زدن پیشاهنگ به مبارزه مسلحانه و چشمگیرتر از همه برخورداری وی از دانش اجتماعی وسیع و هوشی کم نظیر باعث شد که بحث بین این دو رفیق در مسیری خلاق پیش برود و رفیق حمید اشرف
که بحث‌های صورت گرفته را به دیگر رفقای گروه جنگل منتقل می‌کرد، معتقد شود که مسعود یک نابغه است. در این پروسه بود که رفقای جنگل با مطالعه کتاب رفیق مسعود و دیگر نوشته‌های گروه پویان مفتاحی احمدزاده و از جمله اثر پرارزش رفیق پویان، تئوری مبارزه مسلحانه تدوین شده این رفقا را پذیرفتند و امکان پیوند و اتحاد بین دو گروه به وجود آمد. در توصیف زندگی و خصوصیات کمونیستی رفیق مسعود احمدزاده که در سال 1351 به قلم رفیق فراموش نشدنی عباس جمشیدی رودباری نوشته شده و در همان سال توسط چریکای فدایی خلق انتشار یافت آمده است: آگاهی هر آینه با صداقت انقلابی توأم شود، منشأ ایمانی تزلزل ناپذیر می گردد. همواره فرزندان آگاه خلق به خلقشان و به تحقق آرمانهای آنها معتقد بودند. رفیق احمدزاده از این گونه فرزندان خلف خلق بوده است، آگاه و مومن. او فولادی بود گداخته در کوره ایمانی خدشه‌ناپذیر. کارنامه زندگی انقلابی او علی رغم جوانیش مشحون از درخشش‌ها و فداکاری‌هاست. رفیق مسعود که از هوش کم نظیر یک نابغه برخوردار بود، تمامی قابلیت و توانایی خود را به خدمت انقلاب گرفت. او شناختی وسیع و عمیق از مارکسیسم داشت و برداشتش از آموخته‌ها زنده و خلاق بود. مسعود در تمام خصلت‌هایش اعم از ساده تا مهم یک رفیق بود. یادش به رفقا اعتماد می‌بخشید و عملش چشمه جوشان الهام همیشگی است. رفیق مسعود در 4 مرداد 1350 در تهران اسیر دست اطلاعات شهربانی شد و به زیر شکنجه برده شد. اما هیچ یک از شکنجه‌های وحشیانه و از جمله سوزاندنش روی تخت سوزان قادر به گشودن زبان او نشدند. پس از چندی ساواک در راستای اهدافی که داشت، رفیق مسعود و تعداد دیگری از رفقای فدایی را در اتاق شماره 5 اوین جمع کرد و این فرصتی برای انتقال تجربیات و راهنمودهای این رفیق کبیر به دیگر رفقا شد. در این اتاق بود که او و رفیق علیرضا نابدل سرود چریکای فدایی خلق را تنظیم نمودند.
در شرایطی که مبارزه مسلحانه چریک‌های فدای خلق رژیم شاه را تحت فشار قرار داده بود، این رژیم مجبور به برگزاری دادگاه برای رفیق مسعود و رفقای همراهش گردید که به دادگاه 23 نفر معروف شد. در این دادگاه بود که رفقای فدایی با رهبری رفیق مسعود آن بیدادگاه را با اعمال و برخوردهای انقلابی خود به دادگاهی برای محاکمه خود رژیم شاه تبدیل نمودند. میزان شجاعت و جسارت این چریک‌های فدای خلق، رؤسا و دیگر دستاندرکاران شاه در آن دادگاه را دچار بهت و شگفتی کرده بود. رفقای ما و در رأس آنها رفیق مسعود احمدزاده در آن دادگاه خود را برخلاف رسم معمول تابع دولت شاهنشاهی نخوانده و اعلام کردند که تابع خلق ایران هستند. آنها صلاحیت دادگاه رژیم شاه را هم رد نموده و خواهان برگزاری یک دادگاه علنی شدند. به دلیل بلند نشدن در جلوی رئیس دادگاه که اجباری و رسم معمول بود، یکی از شکنجهگران معروف شاه به نام حسینی رفیق مسعود را با صندلی که روی آن نشسته بود از زمین کنده و به بیرون دادگاه برد و همراه با یک مزدور هیکلدار دیگر به ضرب و شتم او پرداخت. در این هنگام با اشاره رفیق عباس مفتاحی دیگر رفقا با خواندن سرود چریک‌های فدای خلق به طور دست جمعی دست به اعتراض زدند. خواندن این سرود و اعمال انقلابی دیگر در آن دادگاه بیانگر قد برافراشتن نسل انقلابی جدید در مقابل رژیم وابسته به امپریالیسم و دیکتاتور شاه بود. برخوردهای جسورانه انقلابی که نمونه‌اش در تاریخ معاصر ایران دیده نشده بود و با این اعمال برگی دیگر بر تاریخ شکوهمند چریک‌های فدای خلق و به واقع بر تاریخ جنبش کمونیستی ایران افزوده شد. رفیق مسعود که حتی در چنگال رژیم دیکتاتور شاه نیز لحظه ای از انجام وظیفه انقلابیش برای رهایی طبقه کارگر و توده های تحت ستم ایران غافل نبود، در دادگاه تجدید نظر علیرغم خواست رئیس دادگاه برای دفاع از خود به دفاع از تئوری مبارزه مسلحانه پرداخت و سپس وقتی با هوشیاری خاص خود متوجه وجود خبرنگار خارجی در دادگاه شد، دست به عمل شجاعانه‌ای در افشای وجود شکنجه در زندانها که شاه منکر آن بود زد که اقدامی بی‌نظیر و بی‌سابقه در آن شرایط محسوب می‌شد. شرح این واقعه در مقاله‌ای در روزنامه ساندی تایمز به تاریخ 19 ژانویه 1975 تحت عنوان شکنجه در ایران به قلم فیلیپ جیکوبسن نوشته شده که گزارش آن چنین است: شکنجه‌های وحشتناک جسمی و روانی از سوی ساواک در زندان‌های ایران وجود دارد. یک وسیله اختراعی ساواک تخت سوزان نام دارد
که تخت آهنی است و سطح آن با شبکه سیمی پوشیده شده و با حرارت الکتریسیته داغ می شود. زندانی را روی تخت می خوابانند، 4 دست و پایش را به 4 طرف تخت می بندند، آنگاه تخت را با الکتریسیته داغ می کنند. از جمله کسانی که به این وسیله شکنجه شده اند، مسعود احمدزاده مهندس فارغ التحصیل دانشگاه تهران می باشد. او در سال 1971 به دلیل فعالیت‌های چریکی اعدام شد. در دادگاه تجدید نظر مسعود احمدزاده 2 ناظر بین المللی که 2 حقوقدان فرانسوی به نامهای نوری البلا و هنری لبر تایلس بودند حضور داشتند. نوری البلا برای خبرنگار ساندی تایمز نقل کرد که او در دادگاه یک روزنامه فرانسوی را طوری پیش روی خود میگیرد که احمدزاده دریابد که او یک خارجی است و در فاصله چند متری او نشسته است. نوری البلا ناگهان میشنود که احمدزاده با صدای آهسته میگوید مستر و البلا به او نگاه میکند. احمدزاده پلیور خود را بالا میزند، ابتدا سینه خود را نشان میدهد، بعد برمیگردد و پشت خودش را نشان میدهد. نوری البلا به مخبر ساندی تایمز گفت وسط سینه و شکم او توده ای از گوشت پیچ خورده و سوخته شده و زخم عمیق استخوانی بود که به نظر مهیب می نمود. لازم به یادآوری است که در برخی دیگر از روزنامه‌های معتبر آن دوره نیز در مورد شکنجه‌های رفیق احمدزاده نوشته شده است. روزهای 10 و 11 اسفند 1350 روزهایی فراموش نشدنی در تاریخ مبارزات خلق ما به شمار می روند. 11 اسفند روز تیرباران رفیق مسعود احمدزاده به همراه 5 تن دیگر از چریک‌های فدایی خلق می باشد. در روز 10 اسفند رژیم شاه جهت فریب افکار عمومی در ایران و جهان دست به برپایی یک تظاهرات دولتی زد تا اینطور جلوه دهد که اعدام این انقلابیون مسلح که رژیم آنها را خرابکار می‌نامید خواست عموم مردم ایران است. اما در این روز رفقا و به طور مشخص چریک‌های فدایی خلق، فریدون جعفری، مهدی فضیلت کلام، فرامرز شریفی و فرخ سپهری با انفجار بمب‌های صوتی و انجام چند عملیات تعرضی در تهران حتی تریبون سخنرانی برگزار کنندگان آن مراسم را هم واژگون کردند و به این ترتیب شاه دیکتاتور را در به انجام رساندن مقاصد پلیدش ناکام گذاشتند.
11 اسفند 1350 رفیق مسعود احمدزاده و 5 رفیق فدایی دیگر مسرور و سربلند از زندگی پرثمر خود و با ایمان به پیروزی راهشان قدم در میدان چیتگر تهران گذاشتند و در حالی که سرود چریک‌های فدایی خلق را می‌خواندند آگاهانه به سوی مرگ رفتند. من چریک فدایی خلقم، جان من فدای خلقم، جان به کف خون خود می‌فشانم هر زمان برای خلقم. در پیکار خلق ایران پرچمدار توده هایم، ایران ای کنام شیران وقت رزم تو شد. و امروز که کارگران و زحمتکشان ما با برپایی قیام‌های قهرمانانه دی 96 و آبان 98 قدرت لایزال خود را آشکار ساخته‌اند، در روزهایی که شعله‌های انقلاب از زیر خاکستر خشم توده گرسنه و پابرهنه در هر گوشه این کشور زبانه می‌کشد، این اندیشه‌های پاک مسعود و یارانش است که بار دیگر مانند ققنوس از آتش پر کشیده و با شعار مرگ بر جمهوری اسلامی و مرگ بر دیکتاتور با بانگی صولتمند فریاد می‌زند: قهر ضد انقلابی را باید با قهر انقلابی پاسخ داد. یاد رفیق مسعود احمدزاده، این فرزند پاک و دلاور کارگران و زحمتکشان ایران، جاودان باد.